بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما بینندگان عزیز، همراهان همیشگی تلویزیون اینترنتی آنتن. در خدمت شما هستیم با پخش زنده دیدار دو تیم داماش گیلان و پیکان تهران از سری رقابت‌های لیگ دسته اول فوتبال باشگاهی کشور، هفته 11 این رقابت‌ها که تقدیم نگاه شما بینندگان عزیز میشه. بالاخره داماشی‌ها برگشتن به ورزشگاه شهید عضدی شهر رشت، جایی که دوست داشتن درش بازی کنن و به کمک و همت مسئولین این ورزشگاه آماده شد تا الان این بازی در این ورزشگاه بخواد برگزار بشه. اما در تیم داماش گیلان سعید ابراهیم پور، محمد امینی، سید علیرضا ابراهیمی، فردین نجفی، محمد شریفی، مهرداد بایرامی، محمد مهدی خانی، هادی رفسنجانی، سعید حسین پور، آرمان لطفخدا و محسن انبساطی 11 بازیکنی هستند که آقای جان شاهلو به زمین مسابقه فرستاده. سرمربی تیم داماش، مدیر تیم هم شهرام حمیدی است و سجاد حقیقی مدیر رسانه تیم داماش. اما در مقابل تیم امیدرضا روانخواه با ترکیب حسن مرادیفر، امیر حسین غلامی، رضا رضایی، عبدالکریم اسلامی، محمد رضا قبیشاوی، بهزاد سلامی، علی اکبر رنجبر، حسین شهریاری، سامان نریمان جهان، عرفان جمشیدی و میلاد پاک پرور 11 بازیکنی هستند که آقای روانخواه به زمین مسابقه فرستاده و باید ببینیم که در مقابل تیم داماش گیلان چه نتیجه رو خواهند گرفت. داماش در زمین خودش و در مقابل دیدگان هواداره خودش داره بازی میکنه در برابر تیم پیکان. کورنر برای داماش، باید ببینیم از اون توپ چگونه استفاده خواهند کرد. توپی که انجام شده، توپی که فرستاده میشه داخل محوطه جریمه و در همین دقایق ابتدایی بازی توپ رو به بیرون میزنه مهرداد بایرامی. ضربه خوبی که نصیبش شد اما توپ رو به بیرون زد. توپی که پای کورنر شد، حالا دوباره کورنر رو بفرستن بازیکن تیم داماش بر روی دروازه. فرصت هست و باز هم برگشت تو. این بار دروازه‌بان روی زمین میفته. ضربه قبلی رو ببینید شما، توپی که اینجا فرستاده شد و ضربه سری که زد مهرداد بایرامی و توپ به بیرون رفت و این هم هواداره خونگرم تیم داماش که میبینید در ورزشگاه. این هم امیدرضا روانخواه سرمربی تیم پیکان، این هم آقای جان شاهلو سرمربی داماش. 4 دقیقه و 10 ثانیه از این بازی رو پشت سر گذاشتیم. 0-0 مساوی. محمد امینی رو در تصویر میبینید، بازیکن تیم داماش. کماکان دروازه‌بان روی زمین افتاده. تماشاگر داماش رو ببینید، گرمای خاصی رو به سرمای هوای ورزشگاه شهید عضدی شهر رشت دادن. بعد از چند روز هوای خوب و آفتابی در رشت، امروز شاهد بارش باران هستیم. بارانی که کمی تو کار داماشیان تاثیرگذار هست. حسین شهریاری دروازه‌بان تیم پیکان، آغازگر بازی، توپ رو میاره به میانه‌های میدان، جایی که بازیکن داماش با ضربه سر یه لحظه رو توپ تاثیر گذاشتن. باز هم پیکانی ها از سمت راست و توپی که هر جور که هست عرفان جمشیدی نمیذاره بیرون بره اما دست میده.
یک بار دیگه ضربه سر، توپ به بیرون میره. این چهره فردین نجفی است. پرتاب برای پیکان. رنجبر این کار انجام میده. دوباره خود رنجبر از همون نقطه پرتاب رو انجام میده. ضربه سر بازیکن تیم داماش. انبساطی اجازه نداد توپ به بیرون بره. امینی به دنبال توپ. چمن ورزشگاه رو ببینید چه چمنی شده این ورزشگاه شهید عزادی. یه شوت بازیکن تیم پیکان و توپی که به بیرون میره. واقعا جای تقدیر داره از همه مسئولینی که تلاش کردن تا چمن ورزشگاه به این خوبی در بیاد و بشه راحت توش فوتبال کرد. دیگه از همه عزیزانی که تلاش کردن باید تشکر کنیم، هم اداره کل ورزش و جوانان و هم هیئت فوتبال که تلاش کردن این چمن خوب و مناسب رو بالاخره داشته باشیم ما تو ورزشگاه حسودی. خطا باز هم روی بازیکنای داماش. داور این دیدار شهاب محمدی است. میاد بالا سر محمد شریفی و تقاضا میکنه تا کادر پزشکی به زمین مسابقه بیاد. سیرس دین محمدی رو در تصویر میبینید، سرپرست تیم پیکان تهران هست. مدیر رسانه‌شون هم امیر صادقی پناست. این هم آقای روانخواه و تماشاگرای تیم داماش که در تصویر میبینید. یک صدا تیم خودشون رو تشویق میکنن. تشویق بی امان هواداره تیم داماش. سعید ابراهیم پور آغازگر این بازی است. صدای هواداره تیم داماش هم میشنوید. ممنونیم از همکارانمون که صدای ورزشکار هم باز میکنن تا ما صدای تشویق هواداران داشته باشیم. سید علیرضا ابراهیمی کاپیتان تیم داماش با شماره 5 که ایرسی دیدید در تصویر. سعید ابراهیم پور بازی رو آغاز میکنه به میانه های میدان. باز هم از سمت راست بازیکن تیم پیکان صاحب توپ میشن. کمی عقب‌تر میلاد پاکپرور برای علی اکبر رنجبر. توپشون میفرسته رنجبر رو. برگشت توپ از ابراهیمی که انجام گرفت و این سمت توپ حالا به بیرون میره. دروازه‌بان حسین شهریاری صحبت میکنه با بهزاد سلامی. 9 دقیقه و 47 ثانیه. سعید حسین پور شماره 26 از تیم داماش. آغازگر بازی حسین شهریاری. میانه های میدان دوره به چپ میبرن توپ رو. یا سانت دیگه و اجازه کارانیدن مدافعین. حالا یه شوت که توپ به بیرون میره. اونقدرم خطرناک نبود که سامان نریمان جهان
اونجوری داره حسرت میخوره کاپیتان تیم پیکان تهران. یک بار دیگه ضربه کرنر حالا میزنن بازیکن تیم پیکان و برگشت توپ است. بازیکنان تیم داماش گیلان از سمت راست میخوان حمله رو تدارک ببینن که این اتفاق رخ نداد و توپی که برگشت پیدا کرد. محمد امینی سانتر انجام میده و برگشت توپ دوباره موقعیت برای داماش. کماکان پشت محوطه جریمه صاحب توپ هستن داماشی ها. چه کار خواهد کرد با این توپ؟ رو به عقب یسان داخل محوطه جریمه فرصت برای داماش و چه توپی رو گل نمیکنه محمد امینی. حسرت شهرام حمیدی و جهان شاهلو و دیگر نیمکت نشینان تیم داماش گیلان. محمد امینی چه توپی رو گل نکرد، چه موقعیت خوبی رو از دست داد. در 12مین دقیقه از این دیدار نتونست دروازه تیم پیکان رو باز کنه. دوباره در میانه میدان یک بار دیگه پشت محوطه جریمه بازیکن تیم پیکان برگشت توپ از بازیکنان تیم داماش گیلان. باز هم پیکانیات صاحب توپ و داور دستور خودش میدم و اعلام آفساید کرده. یک کارت زرد رو به جون میخره رضا رضایی. سه تا موقعیت خوب رو داشتن داماشیون ها که موفق به گلزنی نشدن. مهمترینش این صحنه بود، ببینید از جلوی دروازه توپ رو نتونست به گل تبدیل کنه محمد امینی. فعلا 0-0 مساوی هستن. یک بار دیگه توپ رو برمیگردونن بازیکن تیم پیکان. آرمان لطف خدا آرمان صاحب توپی که حالا پیکانی ها میگیرن. میانه های میدان و بازیکنان تیم داماش توپو زمین رو در اختیار دارن داماشی ها. انبساطی رو به عقب، این سمت محمد امینی روی زمین میفته. فردین نجفی بازیکن تاثیرگذار تیم داماش هست، این چهره فردین نجفی. انبساطی اجازه میده تا توپ رو خودش میاد میزنه و میخواست بذاره که هادی رفسنجانی بزنه اما خودش این کار انجام داد. توپ رو حالا به راست میبرن. شریفی رو به عقب، آرمان لطف خدا، سید علیزا ابراهیمی، دوباره رفسنجانی.
انبساطی میانه میدان. دوباره یه سانتر از محمد شریفی که بهش نرسید بازیکن تیم داماش. بازیکن پیکان توپ رو در اختیار میگیرن. محمد قبیشاوی باز هم در خط دفاعی بهزاد سلامی. میلاد پاکپرور. قبیشاوی رو به عقب. بهزاد سلامی صاحب توپ هست. رو به عقب میده توپ رو. شهریاری. یک بار دیگه داماشی ها حالا توپ رو میخوان به چپ بیارن. امینی با ضربه سر توپش نرسید به مهرداد بایرامی. بایرامی توپ میخواد. فریاد بایرامی رو میشنوید قطعا. مرادیفر خط دفاعی کار میکنن بازیکن تیم پیکان. رنجبر رو به عقب میرفت که بایرامی صاحب توپ بشه اما موفق نبود. باز هم انبساطی. یه توپ اشتباه برای بازیکن تیم پیکان و جمع میکنه کاپیتان ابراهیمی این توپ رو. دوباره رفسنجانی. باز هم یه اشتباه دیگه. حالا نریمان جهان صاحب توپ هست. سامان نریمان جهان به راست میاره برای جمشیدی. رو به عقب میلاد پاکپرور. سامان 1 و 2 میکنه با میلاد پاکپرور. حالا به چپ میبره نریمان جهان این توپ رو. امیرحسین غلامی یه توپ رو با یه دیگه از بازیکن تیم داماش گیلان پشت محوطه جریمه میخوان وارد بشن. بازیکن تیم داماش بایرامی نرسید به مهرداد بایرامی این توپ. دقیقاً در رسیده محوطه 18 قدم توپش رو زدن. دوباره این سمت اعلام خطا. بلافاصله این برخورد رو داور خطا تشخیص میده. این چهره شهاب محمدی است. میلاد لطفی کمک اولی ایشون بود که پرچم زد. کیارش کیومرسی هم کمک داور دوم هست. داور چهارم هم که محمد حسین یحیی زاده است. ناظر داوری هم آقای حسین نیرویار هست و رضا تیموری هم ناظر برگزاری این رقابت. این هم پرچم داماش که در ورزشگاه برافراشته است در جایگاه تیفوسی ها. جایگاهی که همیشه پر میشه. صندلی های تازه هم در ورزشگاه نصب شده. جایگاه روبروی ورزشگاه هم آماده شده. این ضربه رو ببینیم چه اتفاقی رو خواهد داد. سامان نریمان جهان به همراه امیرحسین غلامیه که این توپ رو میفرسته و در میانه راه فردین نجفیه که اجازه کار رو نمیده. باز هم بازیکن تیم پیکان صاحب توپ. حالا سامان نریمان جهان. سانتر سامان داخل محوطه جریمه. بایرامیه که حالا این سمت صاحب توپ هست با فردین نجفی. فردین رو زدن و اعلام خطا میشه. صحبت میکنه فردین با بازیکن خاطی. صندلی های جدید رو در ورزشگاه نصب کردن. میبینید صندلی خوشگلی که شیبش فکرم خیلی زیاد باشه. حالا باید هوادارا بشینن ببینن که چطور هست وضعیت این قسمت از ورزشگاه. به هر حال به خاطر همین کلی هزینه شده تا این جایگاه اینجا آماده بشه. خوشگل و شیک هست. حالا باید این تماشاگرم توش راحت هست یا که خیر. فعلا تماشاگرها نذاشتن اونجا بشینن. منتظر بودن که جایگاه اگه پر شد تماشاگرها برن اونور. یه خورده بارون هم تاثیرگذار بود که استقبال از این بازی یه خورده کمتر باشه. البته
انتظار ما هواداره داماش این بود که بیشتر ورزشگاه رو پر کنن. به هر حال بازی حساسی هست برای تیم داماش. البته در اول هفته هم بازی گذاشتن و اونم 1:03 بعد از ظهر. خیلی هستن که سر کارن، خیلی از دانش آموزا تو مدارس هستن، خیلی هم نتونستن خودشون رو به ورزشگاه برسونن. یک بار دیگه داماشی ها و اینوار سید علیرضا ابراهیمی از همون سمت راست میخوان حمله رو تدارک ببینن. شریفی، نجفی، خود نجفی صاحب توپ هست، 2-3 بازیکن جلوش ایستادن، قشنگ آنالیز کردن نجفی رو، راههای نفوذش رو بستن. حالا یه توپ خوب برای شریفی، یه لحظه توپش رو زدن بازیکن تیم پیکان، بازیکنشون هم روی زمین افتاده و بازی رو نگه میدارن. به دستش برخورد کرد این توپ و امیدواریم که مشکل خاصی براش پیش نیاد. صفر مساوی. این هم هواداره تیم داماش که در ورزشگاه میبینید. یک صدا تیم خودشون رو تشویق میکنن. و بیزارن از تیم‌های خارج از استان. این رحمان جهان شاهلوز که صحبت میکنه بازیکن تیم خودش. حالا کادر پزشکی وارد زمین میشن. به بیرون از زمین انتقال میدن حسن مرادیفر رو و بازی باید از همون جایی که خطا انجام شده شروع بشه. البته با دراب بال بازی رو آغاز خواهند کرد داور. یک بار دیگه بازیکن تیم پیکان در میانه میدان، بازیکن تیم داماش صاحب توپ محمد شریفی، بازم سید علیرضا ابراهیمی، اینور هادی رفسنجانی، محمد شریفی، آرمان لطف خدا برای انبساطی، خود انبساطی سانتی که انجام میده، برگشت توپ از مدافعین تیم پیکان تهران. حالا پیکانی ها از سمت راست
عرفان جمشیدی جنای بازی رو عوض میکنه. سامان نریمان جهان به توپ نرسید و قبلش توپ رو گرفت عبدالکریم اسلامی، اما این سم داماشی ها که توپ خوبی رو فرستاد بایرامی برای نجفی. خود نجفی یکی دو بازیکن جلوش ایستادن، جنای بازی رو کلا عوض میکنه، به راست میبره این توپ رو. ببین از توپ چگونه استفاده خواهند کرد. توپی که زده میشه و مرادی فره که توپ رو برمیگردونه. سامان نریمان جهان یه توپ روی خوب از بازیکن تیم داماش، اما توپ به بیرون رفته و بازی رو پیکانی ها باید آغاز کنن. بیست و هفتمین دقیقه از این دیدار، 0-0 مساوی. داماش گیلان پیکان تهران. دوباره در میانه های زمین توپ رو به چپ میبرن بازیکن تیم پیکان. یه لحظه رو توپ تاثیر گذاشت ابراهیمی و اعلام خطا شد. خطا اتفاق میافته و روی رضا رضایی خطایی انجام میشه. حالا باید این ضربه خطا رو بزنن بازیکن تیم پیکان. انصافاً چه چمن خوبی است و چه بازی راحت رو میتونن انجام بدن روش بازیکن‌های دو تیم. پشت محوطه جریمه صاحب توپ بازیکن تیم پیکان. توپی که حالا میفرستن داخل محوطه جریمه. یه لحظه رو توپ تاثیر گذاشتن بازیکن تیم داماش، اما خوب دور نکردن. کماکان موقعیت هست. یه توپ روایی خوب از بازیکن تیم داماش و خطای سامان نریمان جهان بر روی سعید حسینپور و یه کارت زردی که دریافت میکنه کاپیتان تیم پیکان. زد بازیکن داماش رو، وقتی دید نتونست توپش رو بگیره سعید حسینپور رو نقشه بر زمین کرد. سعید ابراهیم پور توپ رو در اختیار داره. هواداره داماش هم تشویقش میکنن. در بازیایی که همزمان شروع شده فقط فجر سپاسی تونسته یک گل رو به نیروی زمینی بزنه. بازی شهرراز و سایپا هم که به تعویق افتاده. همه بازی ها در هفته 12 این رقابت هاست که صد منظم داره برگزار میشه. 5 تا بازی 14 و 45 دقیقه شروع شده و 3 تا بازی هم از ساعت 15 آغاز شده. موقعیت خوب برای تیم داماش. انبساطی توپی که میفرسته داخل محوطه جریمه، فرصت برای داماشی ها و توپی که باز هم به بیرون میره. این بار آرمان و لطف خدا، چهره که میبینید در تصویر. توپش به بیرون رفت از کنار دروازه. این دروازه‌بان حسین شهریاری. شهاب محمدی رو دیدید داور وسط این دیدار. دروازه‌بان پیکان آغازگر بازی خواهد بود. این کار انجام میده. میانه میدان داماشی ها صاحب توپ میشن، اما محمد شریفی روی زمین میفته. میخواستن توپ رو بیرون بزنن که این کار رو دیگه کلا انجام نمیدن.
یک بار دیگه بازیکنان تیم داماش صاحب توپ. تماشاگرها رو میبینید در جایگاه ابر طوفانی 12. شریفی از سمت راست، سانتی که انجام میشه داخل محوطه جریمه. یه لحظه امینی، خود امینی، و حالا یه موقعیت دیگه که باز هم نمیتونن از این توپای خودشون استفاده کنن. دیگه کیو میخوان گل بزنن این بازیکن‌ها؟ واقعا حیفه، این همه توپ، این همه موقعیت رو میارن اما نمیتونن به خوبی استفاده کنن. بازیکنان پیکان توپ رو به بیرون میزنن. تا به وضعیت مهرداد بایرامی رسیدگی بشه. هوادارا رو ببینید چقدر قشنگ و زیبا تیمشون رو تشویق میکنن. سومین دقیقه از این دیدار. داماش گیلان 0 پیکان تهران 0. باران نمی هم در ورزشگاه داریم. سامان نریمان جهان رو میبینید، کاپیتان تیم پیکان. بارش باران از دیشب شروع شده در شهر رشت. امروز صبح کمی بهتر بود و حالا میبینیم که در کنار بارش باران هوای لطیف شهر رشت هم داریم و سختی کار فقط مونه برای هوادارهایی که رو سکوها ایستادن و در زیر این باران باید بازی رو نگاه کنن. مهرداد بایرامی توی شیراز بازیکن‌های شهرراز رفتن استادیوم اما به خاطر بدقولی‌های مدیر عاملای خودشون در پرداخت پولهاشون حاضر نشدن بازی کنن و بعد تصمیم گرفتن بازیکن‌های امید جوان برن داخل که اونم کنسل شد و بازی شهرراز به این دلیله که به تعویق افتاده. حالا اجازه میدن که هوادارا برن این جایگاه جدید هم بشینن. ممنون از همکارمون که به نمایش گذاشتن اینو. هواداری که بالاخره افتتاح میکنن بعد از 2-3 بار افتتاحی که مسئولین توی این ورزشگاه انجام دادن، جایگاه جدید رو و میان روی صندلی‌های تازه میشینن. امیدوارم خود هواداران قدر این ورزشگاه و این صندلی‌های جدید رو بدونن. بعضن پیش میاد که تو بعضی از مسابقات شاهد این هستیم که بدرفتاری میشه با صندلی‌های ورزشگاه. تو خود اینجا کلی هزینه شده و برای راحتی هوادارا و چقدر زحمت کشیدن هواداره تیم داماش و سپیدرود تا این ورزشگاه آماده بشه. لطفاً در حفظ اون کوشا باشید. توپ به بیرون میره. پرتاب
برای داماش. رفسنجانی، نجفی، باز هم انبساطی، خود انبساطی نگاه میکنه، انبساطی سانترو انجام میده، نرسید توپش به نجفی. دوباره بازیکن‌های پیکانن که صاحب توپ میشن. این سم بازم پشت محوطه جریمه پیکان و اعلام خطا. اعلام خطا میشه. آقای خطیبی رو میبینید و مسئولین باشگاه پیکان از جایگاه ویژه دارن بازی رو نگاه میکنن. آقای دهنادی از باشگاه داماش، یک بار دیگه بازیکن تیم داماش از سمت چپ محمد امینی صاحب توپ هست و توپی که در اختیار دروازه‌بان تیم پیکان قرار میگیره. دوباره بازیکن تیم پیکان صاحب توپ هستن. داماشی‌ها دوباره به دنبال توپ، پیکانی‌ها یه خورده موفق‌تر بودن و توپی که حالا به بیرون میره از کنار دروازه داماش باید بازی آغاز بشه. سعید ابراهیم پور، یک بار دیگه بازیکن‌های داماش جنای بازی رو عوض میکنن، به سمت چپ میارن این توپ رو. حالا نجفی دوره میانه های میدان، سعید حسین پور، یه چرخش از حسین پور موفق نبود.
حالا از شیراز خبر میرسه که بازی اونا تنها 30 ثانیه برگزار شده و چون 7 بازیکن وارد زمین میشن، یک از بازیکن شهرراز مصدوم میشه و از زمین خارج میشه تا بازی جنبه رسمی خودش از دست بده و بازی نیمه تمام بمونه. از آقای عزتیان همکار خوبمون ممنونیم که اطلاعات رو میرسونن به موقع. یک بار دیگه بازیکن تیم داماش توپی که میفرستن و حالا توپ به بیرون میره. بازی رو پیکانی ها آغاز میکنن. دوباره نریمان جهان رو به عقب، علی اکبر رنجبر چپ میبرن. امیر حسین غلامی کلا در خط دفاعی خودشون کار میکنن. باز هم کوتاه بازیکن تیم پیکان صاحب توپ نریمان جهان به راست میاره برای پاک پرور، یه سانت و توپی که برگشت پیدا میکنه از این سمت به بیرون میره. دو بازیکن رو فرا میخونه داور میلاد پاک پرور و نجفی رو که بلافاصله بازی رو آغاز میکنن. سیروس دین محمدی رو میبینید. این هم آقای آرمان و آقای مؤمنی که در ورزشگاه حضور دارن به همراه رجب زاده که دارن بازی رو از نزدیک میبینن. تلاش زیادی رو آقای آرمان انجام داد تا این ورزشگاه به این شکل در بیاد و برسه به بازی‌های داماش و حتی سپیدرود که در این ورزشگاه بازیاشون رو برگزار کنن و رشتی‌ها با خیال راحت بتونن در ورزشگاه خانگی خودشون بازی‌های داخلی رو برگزار کنن. آقای الماس خاله هم تلاش کردن برای این ورزشگاه. امروز هم فکر کنم در سفر زیارتی کربلا به سر میبرن. التماس دعا داریم از ایشون. ریاست محترم هیئت فوتبال استان گیلان. یک بار دیگه توپی که فرستاده میشه و 4 دقیقه وقت تلف شده برای نیمه اول در نظر گرفته میشه. از سوی داور چهارم محمد حسین یحیی‌زاده نشون داده میشه. حسین شهریاری بلند به میانه میدان. باز هم توپ به بیرون میره.
دوباره پیکانیا توپ رو به بیرون میزنن. رفسنجانی، شریفی، بازم یه شوت، برگشت توپ خود شریفی، امینی هم توپ بهش رسید، کمی عقب‌تر رفسنجانی، دوباره امینی و توپی که به بیرون میره به نفع داماش. رضا رضایی معترض هست، داماشا توپ رو میزنن. یه شوت است انبساطی که در اختیار میگیره حسین شهریاری. انصافاً خوب کار کردن در نیمه اول داماشی ها، فقط در زدن ضربات آخر خود مشکل دارن. به هر حال تلاش زیادی انجام گرفت تا بتونن در همین نیمه اول به گل برسن که تا اینجای کار موفق نبودن. روی زمین افتاده سید علیزاده ابراهیمی و احساس درد میکنه. سیرس دین محمدی به همراه دیگر اعضای کادر پیکان معترض هستند. آقای جهان شاهلو هم حالا صحبت میکنه. اینور آقای تیموری ناظر انتظار میخواد از آقای دین محمدی که بره روی نیمکت بشینه. سود پایان بازی رو حالا این چهره شهاب محمدی به صدا در میاره. در نیمه اول بازی 0-0 مساوی میشه. استراحتی کوتاه خواهیم کرده، با آغاز نیمه دوم در خدمت شما خواهیم بود. و همراهان همیشگی تلویزیون اینترنتی آنتن در خدمت شما هستیم با بخش نیمه دوم دیدار دو تیم داماش گیلان و پیکان تهران از هفته 12 رقابت‌های لیگ دسته اول فوتبال باشگاه کشور. توپ در اختیار سعید ابراهیم پور هست. دروازه‌بانان تیم داماش گیلان که بازی رو آغاز میکنه.
باز هم بازیکن تیم داماش حالا از سمت راست توپی که ساند میشه، موقعیت هست که نرسید هیچ یک از بازیکن‌ها به توپ. برگشت توپ از بازیکن تیم پیکان و توپی که با خطا داور بازی رو نگه میداره. یک کارت زرد رو هم میده به یکی از بازیکن‌های تیم داماش. این چهره رفسنجانی است که کارت زرد گرفت. شماره 7 امیرحسین غلامی از تیم پیکان رو میبینی. یک بار دیگه بازیکن تیم پیکان نریمان جهان، آرمان لطف‌خدا توپ رو میگیره، یکی دو بازیکن عبور میکنه. آرمان لطف‌خدا حالا به سمت راست میاره. مهدی خانی، خود مهدی خانی توپش نرسیده بازیکن داخل محوطه جریمه و توپی که حالا به بیرون میده. پرتاب از بازیکن‌های تیم پیکان. دوباره مهدی خانی، پاسی که میفرسته برای مهرداد بایرامی که توپش نرسید. تماشاگرای تیم داماش رو ببینید. 50مین دقیقه از این دیدار. داماش 0 پیکان 0. بازم محمد شریفی. میانه میدان با هم کار میکنن. آرمان لطف‌خدا، مهدی خانی رو به عقب، یه سانت دیگه و توپی که باز هم میرسه به شهریاری. شهریاری از سمت راست بازی رو آغاز میکنه. به چپ میارن توپ رو. داماشی ها کماکان صاحب توپ هستن. رحمان جهان شاهلو رو میبینید، سرمربی تیم داماش گیلان.
یه بار دیگه داماشی ها مهدی خانی یا بازیکن جلوش ایستاده، خود مهدی خانی پشت محوطه 18 قدم که توپش به کورنر میره. خیلی خوب اومد اما باز هم نتونست از موقعیت به دست اومده خودش استفاده کنه. این چهره محسن انبساطی میفرسته توپ رو داخل مادی جریمه و باز هم با ضربه سر دور میکنن. یه توپ کمجون دیگه که این بار این چهره سعید حسینپور میزنه و توپ به بیرون میره. بازم صاحب توپ بازیکن تیم پیکان نریمان جهان از سمت چپ، خود نریمان جهان سانتی که انجام میده. باز هم موقعیت دارن بازیکن تیم پیکان، این بار از سمت راست توپی که فرستاده میشه و ضربه سری که سید علیرضا ابراهیمی میزنه و توپ رو دور میکنه. باز هم رو به عقب برای حسن مرادیفر در خط دفاعی. بازیکن تیم داماش از چپ به راست، فردین نجفی روی زمین میفته و نمیتونه از این توپ استفاده کنه. کمی عقب‌تر بازیکن‌های تیم پیکانن که صاحب توپ هستن. یک بار دیگه حالا داماشی آفساید گرفته شده. داشتم میگفتم که شاید آفساید نباشه اما این داور یعنی میلاد لطفی پرچم خودش رو بالا برده و حالا بایرامی هم قبول میکنه که درست بوده. مهدی خانی صحبت میکنه در تصویر دیدی. باز هم بازیکن داماش کوتاه کار میکنن. آرمان لطف خدا توپی که فرستاده میشه، فردین نجفی، خود نجفی موقعیت نداره که بتونه شوت بزنه خودش این توپ رو. حالا نجفی هر جوری که از توپ رو میاره و نرسید توپش به بایرامی. حالا بازیکن تیم پیکانن که صاحب توپ هستن. یک بار دیگه بازیکن تیم داماش از سمت راست، این بار محمد شریفی، خود شریفی برای مهدی خانی، توپ مهدی خانی رو میگیرن بازیکن تیم پیکان، توپ تاثیر میذارن. حالا در خط دفاعی صاحب توپ هستن پیکانی ها. حسن مرادیفر یه تعویض رو میخوان انجام بدن بازیکن تیم پیکان. 99 میلاد پاکپرور بیرون میاد و مجتبی حق دوست به زمین مسابقه خواهد اومد. این چهره میلاد پاکپرور هست که میبینید و این هم 13
مجتبی حق دوست. امیر حسین غلامی پرتاب را انجام میده. دوباره بازیکن تیم داماش صاحب توپ میشن. ابراهیمی به چپ، رفسنجانی، دوباره ابراهیمی، باز هم رفسنجانی، کلا در خط دفاعی کار میکنن. مهدی به میانه میدان، فرصت برای بایرامی، یه لحظه عقب‌تر انبساطی، توپی که موفق نبود بگیره. حالا داماشی ها و توپی که به بیرون میزنن، یعنی دروازه‌بان میگیره و موفق نیستن. بازم داماشی ها و بازیکن پیکان که توپ رو توی دروازه داماش قرار میدن. در یک غافلگیری این گل رو به ثمر میرسونن بازیکن‌های پیکان. حالا به گل میرسن و دروازه این دروازه‌بان سعید ابراهیم پوره که باز میشه. یک بر صفر پیش میافتن. پیکان یک، داماش صفر. شصتمین دقیقه از این دیدار. هواداره داماش رو ببینید. گلی که دریافت کردن و دروازه‌ای که باز شد. بازیکن داماش صاحب توپ، یک بار دیگه بازیکن داماش از سمت چپ توپ رو میخوان بیارن که این توپ به بیرون میره و حسرت نجفی و هواداره‌ای که تیم خودشون رو تشویق میکنن تا شاید بتونن در این ضربات به گل برسن. توپی که حالا فرستاده میشه داخل محدود جریمه که توپ از همه عبور میکنه و به بیرون میره. یک بار دیگه پیکانی ها برخلاف حرکت بازی بود که گل زدن و
داماش عقب افتاد. یک بار دیگه توپی که فرستاده میشه. داماشیا حالا 3 تعویض رو میخوان انجام بدن. 3 بازیکن، سامان مهرابی، محمد سجاد قلیبگی و رضا زاهدتبار. میبینید در تصویری 3 بازیکن قرار بازی بیان. 46 مهرابی زاده وارد بازی خواهد شد و انبساطیه که بیرون خواهد اومد. 70-2 کیخسرو سیاهپور با رضا زاهدتبار. البته محمد قلیبگی رفت. 2 نداشتیم نه؟ کیخسرو که نبود. 99 با 11 شد. حالا محسن انبساطی باید بیاد بیرون با محمد سجاد قلیبگی تعویض میشه و 70-9 مرداد بایرامی میاد و رضا زاهدتبار وارد بازی میشه. این چهره رضا زاهدتبار هست. ناراحت است بایرامی از تعویضش که نباید بیرون می اومده و انتظار داشت که تو زمین بمونه، شاید بتونه گل بزنه برای داماش. داماشیا خوب بازی کردن و خوب کار کردن اما بد گل خوردن. نیمه اول که میشه گفت کلا بازی دستشون بود. یک بار دیگه از سمت راست حالا یه سانت نرسید به مهرابی زاده. این توپ فردین نجفی خودش توپ رو میگیره میذاره برای زاهدتبار یا سجاد قلیبگی که سجاد هم خطایی انجام میده تا این توپ رو بگیره که یه کارت زرد رو نیومده میگیره. محمد سجاد قلیبگی از شهاب محمدی داور این دیدار. رحمان جهان شاهلو سرمربی تیم داماش. بازم پیکانی ها امیر حسین غلامی قویشابی به چپ میارن توپ رو. بازم بازیکن تیم داماش صاحب توپ یه لحظه توپ را دست میدن. حالا نجفی این سمت حسینپور و توپی که میگه به دستش برخورد کرده اما داور همچین انتقادی رو نداشت. حالا یه توپ ربایی خوب از بازیکن تیم پیکان و اجازه کار رو نمیدن بازیکن داماش و دمش کرد آرمان لطف خدا. این چهره اجازه نداد که این توپ وارد دروازه بشه. توپی که همگان دیگه فکر میکردن به گل تبدیل کنن بازیکن تیم پیکان. صحنه آهسته رو ببینیم. اینجا نگاه کنید تک به تک شد و داشت میرفت که توی دروازه قرار بگیره. این توپ جلوشو گرفتن و آرمان لطف خدا این کار انجام داد. روانخواهه که یه کارت زرد رو میگیره. امید روانخواه و متعجب از کارتی که گرفته. حالا با داور چهارم هم درگیر میشه روانخواه. میگه حرفی نزدم. حالا قطعا با این رفتارها
داور او رو اخراج خواهد کرد. امیدرضا روانخواه برخورد بعدی رو انجام میده. داور چهارم صحبت میکنه با داور این دیدار. یه لحظه کوره در رفت امیدرضا روانخواه و داور چهارم محمد حسین یحیی‌زاده صحبت ما داور گفتم باید اینو اخراج کنه و این کار انجام میشه. امیدرضا روانخواه سرمربی تیم پیکان اخراج میشه. خیلی بی دلیل و به خاطر هیچ. حالا طرفداریم نکنیم، ارتباطی هم باش نداریم، اما بگم کار خاصی انجام نشد. به هر حال ممکنه از این صحنه‌ها برای تیم داماش هم پیش بیاد. انصافا ما روبروش هستیم و حرفی نشنیدیم. حالا داور چهارم چی شنیده باید خودش پرسید. 22 البته رفتار بعد کارت زردش درست نبود، اما قبل این کارت زرد اول رو بگیره اتفاقی رخ نداد و حالا امید روانخواه باید بره بیرون و باید بعد از اخراج از ورزشگاه بره بیرون تا بازی رو از سر بگیرن. رسول خطیبی هم میاد باش صحبت میکنه و روانخواه رو به بیرون یا رختکن خواهند برد. این رسول خطیبی است که چهرهش رو دیدید. میزنه بازیکن تیم پیکان این توپ رو، اما توپ به بیرون میره. میام اتفاق خاصی نیفتاد در اون کارت زردی که گرفت امید روانخواه. در حال با نظر داور چهارم بشنویم که چی گفت و چه چیزی رد و بدل شد. ما که چیزی نشنیدیم و چیزی ندیدیم. حالا میگم بعد کارت زردی که گرفت رفت سمت داور چهارم و اون حرکتش درست نبود. اینجا رفت سمت داور، یه دستی هم انداخت که به خاطر این حرکت بود که داور چهارم داور را خواست و اخراج هم شد. اما تا قبل از اون میگم ندیدم چه کاری انجام داده باشه یا چه حرفی زده باشه. پرتاب برای تیم پیکان. یک بار دیگه بازیکن تیم داماش و چه توپی رو از دست میده این چهره فردین نجفی. 70مین دقیقه از این دیدار و موقعیتی که باز هم برای داماش از دست میره. چقدر باید حسرت بخورن هواداره داماش. موقعیت خوبی گیریش اومد، اما ببینید توپی که اینجا به نجفی رسید و نتونست از موقعیت خوب خودش استفاده کنه. حالا باز هم از سمت چپ بازیکن تیم داماش میخوان حمله رو تدارک ببینن و توپی که در میانه را دست میدن و این بار رضا زاهدتباره که این توپ از دست داد. آرمان لطف خدا یه لحظه توپ رو از دست میده. مهدی خانی حالا زده حمله برای پیکان. عرفان جمشیدی صاحب توپ رو به عقب برای نریمان جهان. سامان رو به عقب.
دوباره در میانه میدان بازیکن تیم داماش از صاحب توپ میشن. یه لحظه داورم از روی توپ قلیبیگی عبور کرد. خود محمد سجاد قلیبیگی خیلی دست باشه دارن کار میکنن بازیکن تیم داماش، برعکس نیمه اول که خیلی منسجمتر بودن. حالا یک بار دیگه داخل محوطه جریمه و توپی که به کورنر نرفته و داور اوت دیده، میگه خودم دیدم. رضا زایتبار معترض هست، میگه به دست بازیکن پیکان توپ برخورد کرده. در حال داور همچین اعتقادی رو نداشت. صحنه رو ببینید، توپی که زایتبار آورد و داور گفت که اوت شده. یک بار دیگه دوباره بازیکن تیم داماش صاحب توپ هستن. یه بازیکن روی زمین افتاده، بیرون زمین است و به وضعیتش دارن رسیدگی میکنن. کادر پزشکی ناحیه پا احساس درد میکنه، پای راست. داور حالا بازی رو نگه میداره تا بیادونه چی شده. آقای تیموری میخواد از کادر داماش که برن سر جاشون بشینن. شهرام حمیدی مدیر با تجربه تیم داماش گیلان هست. یک کارت زرد رو حالا داور به دلیل اتلاف وقت میده به بازیکن تیم پیکان. سعید ابراهیم پور هم میاد کمک میکنه تا بازیکن تیم پیکان زود بره بیرون. داور کارت زرد داده اما دنبال شماره بازیکن پیکان میگشت، میگه که برگرده تا من این شمارهشو ببینم و بالاخره شمارهشو پیدا کرد. یک بار دیگه بازیکن تیم داماش و توپی که اینجا نگاه کنید داور گفت شمارش چیه، گفت برش گردونی شمارشو ببینم. ادای تیموری خواست که شمارشو ببینه و برای نکته جالبی بود که شماره عرفان جمشید رو نداشت. 77 بود. سعید ابراهیم پور رو نگاه کنید، اینجا میکشه دست بازیکن رو که جمشیدی باشه بیاردش بیرون. یاد احمدرضا عابدزاده افتادیم، یه زمانی توی که از بازی‌های ملیمون بود که بازیکن تیم مقابل رو بیرون کشید. البته وضعش خیلی فجیع‌تر از الان بود. قصد سعید ابراهیمی اونجا کمک بود. به هر حال عرفان جمشیدی کارت زرد رو گرفت به دلیل اتلاف وقتی که انجام داد. حالا موقعیت برای داماش، ببینید از این توپ چگونه استفاده خواهند کرد بازیکن تیم داماش گیلان. هفتاد و هفتمین دقیقه از این دیدار، توپی که فرستاده میشه داخل محوطه جریمه، نرسید به هیچ یک از بازیکن تیم داماش در اونجا و همه وایستادن و نگاه کردن و حالا ضد حمله 3-2. چه موقعیت خطرناکی داره میشه. 4 بازیکن از تیم پیکان، پنجمین نفر هم اضافه میشه و توپی که میزنن و توی دروازه. گل دوم باز هم در غفلت
مدافعین تیم داماش به ثمر میرسه و این چهره رضا رضایی زننده گل. اون سمت هم روانخواه رو دیدیم که از رخکن حتی بیرون اومده و در حال پیکان 2-0 در رشت پیش میفته است تیم داماش گیلان. یه ضربه ایستگاهی خوبی که به دست آوردن داماشی ها نتونستن استفاده کنن و این سمت به گل تبدیل شد. ببینید اینجا توپی که استفاده نتونستن بکنن و این توپی که اینجا وارد دروازه داماش شد. دو تعویض رو هم حالا تیم پیکان میخواد انجام بده. 78مین دقیقه از این دیدار. پیکان 2 داماش 0. کمتر کسی فکر میکرد که همچین نتیجه‌ای رو داماشی ها بخوان رقم بزنن در این ورزشگاه. تیمی که خوب بازی کرد اما موفق نبود. به بازی خوبم امتیاز نمیدن. یک بار دیگه 4-3 بازیکن تیم پیکان و توپی که رضا رضایی این بار به آسمان کوبید. این چهره رضا رضایی است، زننده گل دوم پیکان. بازم داماشی ها توپ رو به چپ میبرن. زاید تبار یه شوت و باز هم برگشتی تو. به بیرون نرفته. هنوز داماشی ها میتونن از موقعیت خودشون استفاده کنن. توپی که حالا میاد و زاید تبار سانتر میکنه. نجفی نتونست توپ رو بزنه و اعلام خطا شد. خطا انجام میشه. تعویض حالا 80. افشین صادقی به زمین مسابقه خواهد اومد. 14-4. آرزا قبیشاوی بیرون میاد. سعید ایرانخواه وارد بازی میشه. این چهره قبیشاوی است. 80-17. 17-19. یه بازیکن کنم حالا مصدوم شده که آمبولانس میخواد اینو ببره. در حال باید ببینیم که چه اتفاق اونجا رخ داد. نیمکت رو با هم ببینیم. آره اینجا نیمکت تیم پیکان هست که آمبولانس هم اومده. فکر کنم یه بازیکن اونجا روی نیمکت نشسته که ببینیم چه کار خواهند کرد. بازیکن تیم پیکان دوباره داخل محوطه جریمه. برگشت تو باز هم حالا زاید تبار پشت محوطه جریمه. یه موقعیت خوب برای زاید تبار و توپی که اعتقاد داشت که حتی پنالتی بوده. زاید تبار حالا رو چی اعتراض داشت؟ رو نیمکت هم کماکان ما چیز خاصی نمیبینیم و مداوایی که داره انجام میشه. به هر حال بازیکن داماش پرتاب رو باید انجام بده. یکی از مربیان
تیم بله پیکان. این چهره که میبینید حال خوبی نداره این سمت. حالا توپ رو از دست میدم بازیکن تیم داماش. یه بازیکن از پیکان روی زمین افتاده. داورم میگه بازی ادامه بدید. جالبه که داور هم متوجه اتلاف وقت بازیکن تیم پیکان میشه و چقدر راحت بلند میشه رضا رضایی. حالا این سم بازیکن تیم داماش سانتی که انجام میشه. مهرابی زاده نرسید به توپ و توپ به کورنر رفت. حالا ضربه کورنر رو میزنن بازیکن تیم داماش. این سم موقعیت هست برای داماش و توپی که باز هم به بیرون میزنه آرمان لطف خدا. دروازه خالی، دروازه بدون دروازه‌بان و توپی که به گل تبدیل نمیشه. هشتاد و چهارمین دقیقه از این دیدار. انصافا این موقعیت خوبی بود. ببینید توپی که اینجا اومد زیر پای آرمان لطف خدا و نتونست به خوبی توپ رو کنترل کنه. حالا از این توپ ببینیم چگونه استفاده خواهند کرد بازیکن تیم داماش که باز هم مدافعین تیم پیکان توپ رو برمیگردونن. ضد حمله برای پیکان. حالا موقعیت خوب دوباره از سمت راست برای پیکانی ها. ببینیم از این توپ چگونه استفاده خواهند کرد و گل سوم. گل سوم رو به ثمر میرسونن بازیکن تیم پیکان. مجتبی حق دوسته که این گل رو به ثمر رسوند. پیکان گل سومش رو میزنه. در یک ضد حمله رضا رضایی هم که کماکان روی زمین هست. سیرس‌الدین محمدی صحبت میکنه با بازیکنای تیم خودش. هواداره داماش رو میبینید چقدر ناراحت هستن نتیجه که به دست اومده. بازیکن تیم داماش بازی رو آغاز میکنن و حالا این سب ببینید بازیکن تیم داماش چگونه استفاده خواهند کرد از این توپی که میاد و دروازه‌بان جمع میکنه. ببینید چقدر راحت گل سوم رو به ثمر رسوندند. ببینید توپی که آوردن و به گل تبدیل کردن. رحمان جهان شاهلو رو ببینید. هشتاد و ششمین دقیقه از این دیدار. 3-0 داماش عقب میفته و سکوت خاصی ورزشگاه را فرا گرفته. سانتر بازیکن‌های تیم داماش. ضربه سر برگشت توپ. بازم از سمت چپ صاحب توپ هستن بازیکن‌های تیم داماش. یه شوت دیگه از بازیکن‌های داماش که توپ به بیرون میره. داماش حالا ناراحت هستن و شعارهایی هم سر میدن.
حالا این تیم داماش رو دیگه کسی نمیخواست. آقای نعیمی پور گرفت و تا اینجای کار این تیم رو رسونده. خرج و مخارج تیم هم که بالاست. به هر حال باید قدردان زحمات هم باشیم. حالا با یه برد و یه باخت نمیشه تصمیم گرفت برای مالکیت کل باشگاه. به هر حال آقای نعیمی پور رو همه دوستاشون زحمات زیادی کشیدن تا این تیم رو بخوان سر پا نگه دارن. یادمون نرفته که 7 ماه 8 ماه پیش سر نخواستن این تیم دعوا بود. همه زحمت کشیدن تا داماش رو سر پا نگه دارن و پرچم این تیم در ورزشگاه همیشه برافراشته باشه. درسته که این نتایج شایسته تیم بزرگ داماش گیلان نیست، اما اینم درست نیست که بخوام همه چیزا به گردن مالکیت باشگاه بندازیم. در حال زحمات زیادی رو کشیدن مالک باشگاه و عواملی که روی کار اومدن برای این تیم تا بتونن تیم رو حفظ کنن. سال گذشته رو یادتون هست با چنگ دندون تونستن این تیم رو در رقابت لیگ یک نگه دارن. الان هم فرقی نکرده، همه مشکلات وجود داره و عدم حمایت دوستان از این تیم باعث شده که فعلا همچین حال روزی رو داشته باشه تیم بزرگ داماش گیلان با این همه هواداری که داره. توپ رو میزنن بازیکن تیم پیکان و دیرک دروازه اجازه نمیده که گل چهارم وارد دروازه داماش بشه. باز هم از سمت چپ مهرابی زاده روی زمین میفته مهرابی زاده، اما داور اعلام خطر نکرده اون صحنه. یک بار دیگه اعلام خطا و پشت محوطه جریمه اعلام خطا میشه. فراموش هم نکنید که با تیم پیکان داره بازی میکنه تیم داماش. تیم پیکانی که وضعیت خوبی رو داره در رقابت‌های لیگ دسته اول با 19 امتیاز تا قبل از این بازی در رده چهارم جدول رده‌بندی بود. الان تا رتبه دوم هم صعود خواهد کرد این تیم. 6 دقیقه وقت اضافه برای نیمه دوم رو در نظر گرفته داور. توپ رو میزنه مهرابی زاده و مستقیم توی دروازه. این سامان مهرابی زاده است و گل خوشگلی رو که به ثمر میرسونه. این چهره سامان مهرابی زاده. بندک هوادارای خوشحال داماش بابت این ضربه و این گل. سه بر یک میشه دیندار. بالاخره یه گل رو زدن داماشی ها و 3 بر 1. گلش هم انصافا قشنگ بود. شش دقیقه وقت هست. ببینید این توپ رو زدن و توپ وارد دروازه شد. این سمت اعلام آفساید میشه. صحنه گل رو دوباره ببینید. مهرابی زاده میزنه و توی دروازه. 3 بر 1. 5 دقیقه وقت هست.
یک بار دیگه بازیکن تیم داماش توپ بیرون میره. یه گل دو گل رو شاید میشد جبران کرد، اما جبران 3 گل دیگه خیلی سخته. شریفی رو به عقب، سعید ابراهیم پور، سانت بلند ابراهیم پور به میانهای میدان، دوباره داماچی ها و خطا به نفع پیکان گرفته میشه. اعتراض محمد سجاد قلی بیکی. سه بر یک عقب هست داماش. داور میاد در کنار زمین تا ببین داور چهارم چه چیزی رو میخواد بهش بگه. اشاره میکنه به نیمکت داماش و یک کارت زرد رو به رحمان جان شاهلو میده، سرمربی تیم داماش. این چهره حیف این هوادار و حیف حضور این هوادار در ورزشگاه که واقعا میان عاشقانه تیم خودشون رو تشویق میکنن، اما آخر سر اون نتیجه لازمی که داماش باید بگیره رو نمیگیرن. یک بار دیگه توپی که فرستاده میشه پشت محوطه جریمه، توپ رو دور میکنن. حالا این سم موقعیت برای تیم پیکان که داماچیا اجازه کار رو نمیدن. محمد شریفی، خود شریفی خود اشتباه کنه، توش برگشت پیدا میکنه و پیکانی ها میتونن استفاده کنن. یک بار دیگه این سم توپ به زاید تبار رسید، یه توپ زاید تبار گرفتن، خود زاید تبار به دنبال توپ. این سم رضایی، دو سه بازیکن از پیکان حضور دارن. اوه اوه چه توپی و اعلام پنالتی. پنالتی برای تیم پیکان. فقط همینه دیگه کم داشت این بازی، اون هم پنالتی در دقایق پایانی. و ناراحتی رو ببینید در چهره هوادارای متعصب تیم داماش گیلان. این نتایج اصلاً شایسته تیم بزرگ داماش نیست. میگم خدمت شما، ببینید اینجا پنالتی که گرفت و پنالتی حالا اعلام میشه و یه پنالتی که رضا رضایی خواهد زد. ببینید اینجا اعلام پنالتی شد. سیروس جیم محمدی رو میبینید، دیروز به لاهیجان رفتن و از یک مرکز خیریه هم بازدید کردند. سعید ابراهیم پور درون دروازه، سامان مهرابی زاده رو ببینید، این سم نشسته روی زمین. رضا رضایی از پیکان و گل چهارم برای پیکان. خوشبین ترین اعضای کادر فنی تیم پیکان فکرشو نمی‌کرد که بتونه در عزودی 4 گل از داماش پیش بیفته. دقایق پایانی این دیدار هست و گل چهارمی که از روی نقطه پنالتی به ثمر رسید و اینجا هم سوت پایان این دیدار به صدا در میاد. من از حضور شما بینندگان عزیز
خداحافظی میکنم تا دیداری بعد. خدا یار و نگهدارشون.